तेहरान में हिलाल अहमर के दफातर पर इसराइली बमबारी की गई। इसराइली हमले में हिलाल अहमर के क्लिनिक और इमदादी कैंप को नुकसान पहुंचा। तेहरान में हिलाल अहमर के दफातर पर इसराइल की जानिब से बमबारी की गई। इसराइली हमले में हिलाल अहमर के क्लिनिक और इमदादी कैंप को नुकसान पहुंचा है। اینجا یکی از پایگاه‌های جمعیت هلال احمر استان تهرانه که نزدیکی این پایگاه مورد اصابت شدید قرار گرفته. شیشه‌های پایگاه ترک خورده، شیشه‌های پایگاه ریخته. ما در حال افطار بودیم، داشتیم سفره افطار رو جمع می‌کردیم که صدا اومد و فقط تونستیم پناهگیری انجام بدیم و بعد از پناهگیری خروج اسرائیل رو انجام دادیم. درمانگاه اینجا یکی از پایگاه‌های جمعیت هلال احمر استان تهرانه که نزدیکی این پایگاه مورد اصابت شدید قرار گرفته. شیشه‌های پایگاه ترک خورده، شیشه‌های پایگاه ریخته. ما در حال افطار بودیم، داشتیم سفره افطار رو جمع می‌کردیم که صدا اومد و فقط تونستیم پناهگیری انجام بدیم و بعد از پناهگیری خروج اسرائیل رو انجام دادیم. درمانگاه اینجا یکی از پایگاه‌های جمعیت هلال احمر استان تهرانه که نزدیکی این پایگاه مورد اصابت شدید قرار گرفته. شیشه‌های پایگاه ترک خورده، شیشه‌های پایگاه ریخته. ما در حال افطار بودیم، داشتیم سفره افطار رو جمع می‌کردیم که صدا اومد و فقط تونستیم پناهگیری انجام بدیم و بعد از پناهگیری خروج اسرائیل رو انجام دادیم. درمانگاه اینجا یکی از پایگاه‌های جمعیت هلال احمر استان تهرانه که نزدیکی این پایگاه مورد اصابت شدید قرار گرفته. شیشه‌های پایگاه ترک خورده، شیشه‌های پایگاه ریخته. ما در حال افطار بودیم، داشتیم سفره افطار رو جمع می‌کردیم که صدا اومد و فقط تونستیم پناهگیری انجام بدیم و بعد از پناهگیری خروج اسرائیل رو انجام دادیم. درمانگاه